فلما لم یبق معه سوا اهل بیته، یعنی وقتی که همه اصحاب امام حسین به شهادت رسیدن و غیر از خانواده او کسی با او باقی نماند، خرج علی ابن الحسین علیه السلام، علی اکبر از خیمگاه خارج شد. فاستأذن اباه فی القتال، آمد پیش پدر گفت پدر اجازه بده حالا من بروم بجنگم و جانم رو قربانت کنم. یک نگاهی از روی نومیدی به قدر و قامت علی اکبر انداخت. و ارخا علیه السلام عینه و بکا ثم قال اللهم اشهد، گفت خدایا خودت شاهد باش، فقد برز الیهم غلام اشبه الناس خلقا و خلقا و منطقا برسولک، یعنی جوانی را فرستادم به جنگ و به کام مرگ که از همه مردم شبیه تر بود به پیغمبر. و قاتل اعظم القتال، بزرگترین جنگ را علی اکبر کرد. یکی از افراد دشمن او رو به سهم با یک تیری هدف گرفت اون حضرت را، فسرعه، او را از روی اسب روی زمین انداخت با اون تیر. فنادا یا ابتاه علیک السلام، صدای جوان بلند شد پدر خدا حافظ، هذا جدی یقرؤک السلام، این جدم پیغمبر است به تو سلام میرساند. فجاء الحسین علیه السلام، امام حسین تا صدای فرزند را شنید آمد به طرف میدان جنگ، اونجایی که جوانش روی زمین افتاده است. حتی وقف علیه، آمد تا بالای سر این جوان رسید. و وضع خده علی خده، صورتش رو روی صورت علی اکبر گذاشت. و خرجت زینب بنت علی علیه السلام، میگه یه وقت دیدیم زینب از خیمه ها خارج شد. فنادا یا حبیبا یا ابن اخا، صداش بلند شد ای عزیز من، ای برادرزاده من. و جاءت فاکبت علیه، آمد خودش رو انداخت روی پیکر بیجان علی اکبر. من به نظرم رسید که خب این زینب بزرگوار، این عمه سادات، این عقیله بنی هاشم، دو تا جوان خودش هم توی کربلا شهید شدن، دو پسر خودش، دو تا علی اکبر خودش هم شهید شدن، یکی اون و یکی محمد. بنده در هیچ کتابی در هیچ مقتلی ندیدم که وقتی پسرهای زینب کبرا به شهادت رسیدن، زینب کبرا عکس العملی نشان داده باشد، مثل اینکه فریاد کشیده باشد، صدایی بلند کرده باشد، گریه بلندی کرده باشد یا خودش رو بدن اینها انداخته باشد. این مادرهای شهدای زمان ما حقیقتا نسخه زینب را دارن عمل میکنن و پیاده میکنن. بنده ندیدم یا کمتر دیدم مادری را، مادر دو شهید، مادر یک شهید، مادر سه شهید، که وقتی انسان او رو میبینه احساس ضعف و عجز در او بکنه. حضرت زینب سلام الله علیها دو جای دیگر غیر از مورد پسران خودش دارد که خودش رو انداخت روی جسد شهید. یکی همینجاست که آمد بالای سر علی اکبر و بی اختیار خودش رو انداخت روی بدن علی اکبر. یکی هم عطر عاشوراست، اون وقتی که خودش رو انداخت روی بدن برادرش حسین.